है, क्या हुसैन है, बताऊं मैं कि क्या हुसैन है. امام حسین علیه السلام میفرمایند که اگر کاری رو با اشتیاق، با علاقه، حتی تعبیرشون اینه که با عجله، میگن در کار خیر شتاب کن، با شوق انجام ندادی اون کار رو کار خوب ندون. که اگر کاری رو با اشتیاق، با شوق انجام ندادی اون کار رو کار خوب ندون. اگه کار خوبی رو منفعلانه انجام دادی، وای نماز شده من باید برم نماز بخونم دیگه، حالا زودتر بخونم دیگه خلاص بشم، این یعنی منفعلانه نماز خوندن. خب این نماز رو ننویس برا خودت. صدقه ای دادی منفعلانه صدقه دادی، وامی دادی منفعلانه، با اشتیاق اون کار رو انجام ندادی. امام حسین علیه السلام میفرماد اینو کار خوب حساب نکن. منفعلانه نگو خب خدایا ما رو ببخش، نه، این سرعت توش نبود، اشتیاق توش نبود. میخوای بری جلسه دعا همه شوق تو ببینن، اوه چه عجله ای داره. میخوای بری سمت نماز شب، سجاده دعا و عبادت، ملائکه ببینن تو لحظه شماری میکردی. میخوای بری جلسه دعای ندبه، لحظه شماری میکردی بری. هی خانومت بگه بابا هنوز نیم ساعت دیگه مونده، بناس آفتاب زده مثلا دعای ندبه رو شروع کنن. هی نگاه کنی به پنجره چه خبره، حالا دعای ندبه است دیگه، هر هفته هست. بگو ابا عبدالله الحسین علیه السلام فرموده از کاری که درش شوق نداشتی، با شور با اشتیاق انجام ندادی، کار حساب نکن، کار خوب حساب نکن. همه شوق تو ببینن. در یکی از دعاها، دعای عهد، میخونی این رو تمنا میکنی خدایا من رو جزو سرعت گیرندگان به سوی امام زمان قرار بده، والمسارعین الیه، با شتاب برم. بله خب آقا اگر بیان که اگر نیاز باشه ما هم توفیق داشته باشیم خدمت میکنیم انشالله. خب توفیق بزرگه. خب قطعا تو به درد امام زمان نمیخوری. اینقدر چند تا شرط گذاشتی و اگر و مگر و. یه نفر اومد با یک لحن عرفانی و گفتش که جوانی بود، این 313 نفر اصحاب حضرت نامشون ثبت شده، مشخصه کیا هستن، یا ما مثلا بریم دعا کنیم اسم ما رو می نویسن. گفتم والا نمیدونم، احتمالاً ثبت شده ولی ممکنه جای خالی هم داشته باشن بپذیرن، منتها اسم شما رو نمی نویسن. گفتش که چرا؟ مثلا یکمی بهش برخورد که حالا من مثلا چه بدی دارم، میریم انشالله سعی میکنیم بچه خوبی بشیم، تمنا میکنیم. گفتم اسم کسانی رو می نویسن که برن در خونه حضرت بگن آقا جون من کاری ندارم به این که شما اسم 313 نفر رو نوشتی، لیست پره یا جا داری، اسم منو باید بنویسی، من به این چیزاش کاری ندارم، اسم اونو می نویسم، نه اسم شمایی که شازده. آقا جا هست بریم، نخه جا نیست نمیخواد بیاد.